هلو گایز، خیلی خوش اومدین به این ویدیو. علی استاد هستم. آقا یه اسمبل دیگه داریم. خیلی میومدید دایرکت من میگفت آقا یه سیستم با 20 تومن با 22 تومن. حتی این سیستمی که دارید میبینید الان یه تقریبا میتونم بگم ارزان ترین سیستم گیمینگ که همه بازی روز رو اجرا میکنه. میتونید با 20 تومن همچین سیستمی بخرید. حتما ویدیو رو تا آخر ببینید که قطعات دونه دونه توضیح میدم، معرفی میکنم و بازم عذرخواهی میکنم به خاطر صدام، مریضم، ببخشید، تحمل کنید. خب بچه‌ها، قبل هر چیزی لطفاً چنلمون رو سابسکرایب کنید، یادتون نره ویدیو رو لایک کنید اگه خوشتون اومد. نظری، انتقادی، پیشنهادی، هر چیزی بچه‌ها تو کامنت ها برام بنویسید لطفاً. و اینکه بچه‌ها تو کامنت ها زیاد جای چت کردن نیست. اگه سوال دارید، مثلا مطلب میبینید مثلا داره کش پیدا میکنه، لطفا اینستاگرام دایرکت بدید. مرسی. خب بریم سراغ دونه دونه قطعات. اول سی پی یو شروع میکنم که این زیر مونده دیگه شبیه اون بسته کوکائین نیستش و باکس داره و یه کولر سی پی یو هم توش داره. سی پی یو i3 100F، قیمت هولوش 2,500,000 که تریشه. باکسش یه 200,000 تومان گرفته. خب مادربردمون H410MK، همونطوری که میدونید مادربردهای نسل 10 حتی H410 که ارزون ترین مادربرد نسل 10 خیلی گرونن و قیمت این مادربرد که جزو ارزون تریناست هولوش از 4 تومن شروع میشه. این از مادربردمون که برای این سی پی اون خیلی خوبه. پاورمون هم که 580 EUD برونز گرینه. گفتم قبلا هم گفتم پاورای کولر مستر چند وقتی اصلا نیست. حتی پخش کننده خود کولر مستر هم پاور کولر مستر ندارن. حالا یه ذره کولر سی پی یو کولر مستر داره میاد ولی پاور هنوز چیزی نیومده. خب رم 16 گیگ هایپر ایکس داریم، فرکانس 2666 SCL 16. خیلی رم خوبیه، قیمت 2300 2200 اینا، ولی خب بنا به گارانتی های مختلف قیمتا فرق میکنه بچه. هارد سیگیت 2 ترا داریم، باراکودا، البته همون 7200 میدونید که همه باراکودا 7200 ان. ارزم به حضور SSD PNY داریم 240. دیگه چی مونده؟ چیزی رو نداشتم. جعبه کیس هم که گرین هیوا هست، جز ارزون ترین جعبه کیس هاست. اما گرافیک کارت 1650 DDR6 تاف ایسوس برای این سیستم خریده شده. قیمتش هولوش 8 9 زیر 10 میلیونه. برای سیستم 20 میلیونی کارت گرافیکی مناسب. خب بچه‌ها بریم سراغ آنباکسینگ این قطعات و بعدش هم اسمبل و بعدش هم تست گیم. دیگه فکر کنم انقدر مدل مختلف 1650 رو خریدیم و تست کردیم، یه کلکسیون تست گیم از 1650 مختلف، چه سوپر، چه DDR6، چه معمولی، میتونیم یه ویدیو قشنگ ازش دراریم که حتما منتظر ویدیو باشید.
خب بچه همونطور که دیدید اسمبل سیستم تموم شد. همونطور که پاورمون ماژولار نبود و 4 تا دیوایس داشتیم که ساتا می‌خواستیم بهشون وصل کنیم، 4 تا کابل ساتا اون وسط یه ذره شلوغ پلوغ شد اون وسط کیس و جعبه کیس هیوا اصلا فضای پشتی برای یعنی همون فضای کیبل منیجمنت اصلا نداره. اصلا شما همه کابل‌ها رو باید از همین رو رد کنید. عرضم به حضورتون که آره یه ذره به هم ریخته شد اینجا. من حالا میتونستم مثلا مثل خیلی یه بست بزنم همه کابل‌ها رو جمع کنم یه جا فشار بدم که یه ذره تمیزتر بشه، ولی زیاد کار درستی نیست. حالا یه ذره جمع و جورش کردیم شد این که هست. خواستم روشنش کنم که شما هم ببینید و برای که برید. این فن آبی هم که میبینید برای کیس هیوا نیست، اصلا مستر تک فن. در کل گفتم که اشتباه نشه. خب آقا این بود از کل کیس و اسمبل ما. بچه‌ها حتما تست گیم های این سیستم ببینید. اولین باری که درصد روی سیستم با 1650 GDR6 امتحان میکنیم، حتما تست گیماشو ببینید ببینیم چه FPS میده حالا تو وارزون یا فورتنایت. عرضم به حضورتون که بازم من عذرخواهی میکنم به خاطر صدام، مریضم هنوز، ولی دیگه کیس اسمبل میکنیم و ویدیو میذاریم. تا ویدیو بعدی از من خداحافظ. تست گیم رو حتما ببینید.